سلام به همگی، امروز به شما بعضی اثرهای هنری را نشان می دهم که هنرمندان چهره خود را رسم کردند. به نام و سال تولد و فوت نقاش که در کنار هر نقاشی نوشته شده است مراجعه کنید. این خودنگاره از رامبر راندت است. از جوانی تا پیری دست از کشیدن خود بر نمی داشت. این دو اثر خودنگاره های او هستند که در سن 23 سالگی کشیده است و اینها در سن 29 و 34 سالگی کشیده شدند. مشخصه آثار هنری او تضاد میان نور و تاریکی است. به همین دلیل او را هنرمندی می نامند که نور را نقاشی می کرد. به نظر می آید که شمعی در تاریکی روشن کرده باشند. اینها خودنگاره های او هستند که در سن 49 و 63 سالگی کشیده شده است. گفته می شود که او در طول زندگی خود حدود 80 خودنگاره کشیده است. در حالی که نقاشی های او را در سنهای مختلفش تماشا می کنیم، دیدن تاریخ زندگی او احساس شگفت انگیزی می دهد. این خودنگاره ها از وینسان ونگوک هستند. او همچنین خودنگاره های زیادی کشید و او این کار را با خطهای رنگ منحصر به فرد خود انجام می داد. او بسیار فقیر بود، اما این را پنهان نمی کرد، بلکه آن را به شکل واضح در نقاشی هایش نشان می داد. من واقعا او را تحسین می کنم که حتی در دوره فقر نقاشی را رها نکرد. در آن دوره بسیاری از هنرمندان در مورد افراد با جایگاه اجتماعی بالا نقاشی می کردند، اما ونگوک افرادی را که در جامعه کسی به آنها اهمیت نمی داد و ناشناس بودند نقاشی می کرد. این اثر هم یکی از آنهاست. این خودنگاره از فریدا کاهلو است. او همچنین آنقدر خودنگاره کشید که حدود یک سوم از کل کار او را تشکیل می دهد. او با وجود ای که در جوانی بر اثر یک تصادف بزرگ یک عمر معلولیت داشت، حتی روی تخت بیمارستان نقاشی کردن را رها نکرد. به صورتش ببینید. من متوجه ابروهای تیره، برودهای روشن و چشمان قوی او می شوم که مستقیم به جلو نگاه می کند. تضاد بین پس زمینه ابری و تزئینات گلدار روی سر او تصویر عجیبی ایجاد می کند. از ویژگی های ممتاز این اثر می توان به برگ های سبز و حیوانات وحشی پشت سر آن اشاره کرد. به نظر می رسد که به نوعی نشان می دهد که شخصیت او ملایم نبوده، اما برای غلبه بر سختی ها به اندازه کافی محکم بوده است. آیا از این آثار هنری لذت بردین؟ من در آلبوم یک عکس از خودم در یک ساحل پیدا کردم. من می‌خواستم چهره خود را در کنار ساحل زیبا بکشم. در ضمن باید عکسی را که می‌خواهید بکشید از آلبوم بیرون بیاورید یا عکس جدیدی بگیرید. بعد از او بیایید تا شروع کنیم. خب، بنابراین مطرح خود را تمام شده آوردم. من ادامه می‌دهم و رنگش می‌کنم. مقص دارم از مداد شمعی و مداد رنگی برای رنگ کردن همه چیز به جز آسمان استفاده کنم.
من قصد دارم از آب رنگ برای آسمان استفاده کنم تا آبکی به نظر برسد. ابتدا مقدار مناسبی آب روی کاغذ بریزید. بعد هم پیش از آن که آب خشک شود روی آن رنگ بزنید تا به آرامی پخش شود. این رنگ اکریلیک سفید است. من 3 مارک مختلف از آن دارم، اما همه آنها یک رنگ اکریلیک هستند. اگر لازم باشد می توانید هر کدام را جداگانه خریداری کنید. من بیشتر از این رنگ برای بیان چیزی سفید استفاده می کنم. یک چیز خوب در مورد رنگ اکریلیک این است که اصلاح آن نسبت به آب رنگ آسان تر است. من قصد دارم از این برای بیان دریا استفاده کنم. و در آخر با استفاده از مداد رنگی آسمان را کمی بیشتر به تصویر بکشید. من طرحم را با استفاده از مداد رنگی و یک خودکار سیاه به پایان می‌برم.
بسیار خوب، تمام شد. سعی کنید یک خودنگاره عالی بکشید. پس دفعه بعدی میبینمتان.